بریم سراغ اپیزود 2. توی شروع این اپیزود یه فلش بک میزنیم به قبل از استارت شروع بیماری. اینجا جاکارتا، اندونزی. پروفسور راتنا یه قارچشناس مطرحه. توی رستوران مشغول غذا خوردنه که 2 سرباز ارتشی میان دنبالش. افسر میگه ما رو ببخشید که سر تایم ناهار مزاحمتون شدیم. یه مورد اضطراری خیلی مهم پیش اومده. پروفسور رو میبرن به یه آزمایشگاه تا یه نمونه‌ای رو چک بکنه. میگه خب مشخصه یه قارچ به اسم کوردیسپس. افسر میگه درسته، اما اگه بدونید از کجا اومده متعجب میشید دکتر. این نمونه رو از بدن یه انسان گرفتیم. پروفسور میگه ببخشید این امکان نداره. کوردیسپس توی بدن انسان دووم نمیاره، سریع از بین میره. اما افسر میفرستتش تا خودش چک بکنه. یه جنازه که روی مچ پاش جای گاز گرفتگی یه آدم دیگه است و داخل زخم پا قارچ زنده است و داره رشد میکنه. وقتی دهنشو بررسی میکنه میبینه توی دهن جنازه ریشه های قارچ وجود داره. پروفسور وحشت زده از اتاق میزنه بیرون. چنین اتفاقی تا الان هیچ جای دنیا رخ نداده بوده. پروفسور میپرسه از کجا گیرش آوردید؟ میتونم بپرسم چقدر وقته که مرده؟ افسر میگه بله حتما. این زن کارگر یه شرکت غلاطه. یه نفر از کارگرا یه جوری که انگاری بهش جنون دست داده باشه شروع میکنه به حمله کردن به بقیه. 3 نفر رو زخمی میکنه. برای اینکه نمیتونن کنترلش کنن یه جا گیرش میندازن و زنگ میزنن به پلیس. وقتی مامورا هم میرسن به اونا هم حمله میکنه. برای همین میزنن و خلاصش میکنن. 3 نفر زخمی رو بستری کردن اما اوضاعشون خیلی خوب نیست پروفسور. انگاری که 14 نفر دیگه هم مبتلا شده باشن. واسه همینم شما رو آوردیم اینجا. ازتون کمک میخوایم. دارو، واکسن یا هر چیزی که بتونه شرایط رو درست کنه. پروفسور میگه هیچ درمانی براش وجود نداره. اگه زودتر جلوشو نگیریم تمام دنیا نابود میشه. تنها راهکارش میدونی چیه؟ شهر رو با تمام آدمایی که توش هستن بمبارون کنید قبل از اینکه دیر بشه. برمیگردیم به زمان حال، جایی که صبح شده و الی از خواب بیدار شده. جوئل و تس اسلحه به دست نشستن روبروش. جوئل میگه زود باش جای زخم تو ببینم. جای زخم قدیمیه. جای گاز گرفتگی هم هست اما هنوز مبتلا نشده. الی میگه درسته نشدم و قرار نیست بشم. انگاری باید براتون توضیح بدم. فقط میشه قبلش من یه سر برم و برگردم بعد همه چیزو توضیح میدم لطفاً. بعد از رفتن الی جوئل رو به تس میکنه و میگه این دختر خطرناکه. هر لحظه ممکنه آلوده بشه. اون وقت ما رو هم گرفتار میکنه. بعد برگردیم مرکز. اما تس زیر بار نمیره. میخواد هر جور که شده الی رو برسونه به فایرفلایا. وقتی الی برمیگرده تس ازش میپرسه چرا مالی میگه تو خاصی؟ داستان چیه؟ الی میگه خب توی غرب یه سری دانشمندن که میخوان برای این بیماری درمان پیدا کنن. بدن من در برابرش مقاومه. درگیرم نمیکنه. واسه همینم هست که مالی میگه من خاصم. اونا بهم نیاز دارن تا بتونن واکسن رو بسازن. برای همینم منو سپردن دست شما تا برسونیدم به همونجا. جوئل میگه عالی. این چرت و پرتا رو 1000 بار شنیدم. هیچ درمانی واسه این لامصب وجود نداره بچه جون. تست میگه جوئل خفه شو. میشه انقدر فاز منفی ندی؟ ما میرسونیمش به همون جایی که باید. در هر صورت وظیفمونه. اگه درمانی وجود داشته باشه چی؟ چرا اینطوری بهش نگاه نمی‌کنی؟ جوئل میگه باشه برو باباش. اصلا هر چی تو بگی. دیشب که رسیدن خیلی اطراف چیزی مشخص نبود. شهر واقعا بدون آدما خیلی قشنگه. جاهای مختلف خیابون گودال‌های بزرگه. گودالایی که به خاطر بمبارون شهر به وجود اومده. بمبارون می‌کردن تا بیماری رو کنترل کنن. البته خیلی موفقیت آمیز نبوده. تا کمپ فایرفلایا 2 راه وجود داره. یه راه نزدیک که مرگ توش حتمیه با یه راه سخت دور که خب انتخاب منطقی دومیه. تس از الی میپرسه چجوری گازت گرفتن دختر جون؟ الی میگه اون مرکز قدیمیه رو میشناسی؟ همون که درش تخته است کسی هم حق نداره بره توش. من رفتم اونجا میخواستم ببینم چجوریه. توی تاریکی یکیشون بهم حمله کرد و بعدش هم گازم گرفت. بعدش مالدین پیدام کرد و چند روزی توی کمپ فایرفلایا نگهم داشت. هر روز ازم میخواست از 1 تا 10 بشمارم که مطمئن بشه زخم روم اثری نداشته. وقتی فهمید قارچ روی من کار نمیکنه برنامه کرد تا منو برسونه به همون دانشمندا و دکترا یا حالا هر چی که هستن. و الانم که خب در خدمت شما. تس میگه کسی نداری که بیاد سراغت؟ پدر، مادر، پارتنر؟ الی میگه نه، یتیم و بیکس و کارم. همین موقع یه سری صداهای وحشتناک رو میشنون. انگاری که این اطراف یه خبراییه. ادامه مسیر از یه هتل میگذره. یه هتلی که کفش و آب گرفته. بعد از رد شدن از اونجا میبینن که راهی که قرار بود ازش رفت آمد بکنن تخریب شده. تس از بین ناخاله های ساختمونی میره بالا تا واسه جوئل و الی از اون طرف درو باز کنه. تا وقتی که تس به اون طرف برسه جوئل و الی یه 4 کلام با هم حرف میزنن. الی در ذهنش خیلی سوال داره. به جوئل میگه بگو ببینم تو بچه کجایی؟ تس
بچه کجاست؟ رابطتون با هم چطوریه؟ جوئل زیر بار جواب دادن به سوالای شخصی نمیره. الی میگه خب باشه، مبتلاها چقدر زنده میمونن؟ اینو که میتونی بگی. جوئل میگه فرق میکنه، بعضیاشون 1 ماه، بعضیاشون هم 20 سال. الی میگه تا حالا اونا رو کشتی؟ چند تاشونو؟ چه حسی داره وقتی که میدونی قبلا آدم بودن؟ تست در بالاخره باز میکنه. به جوئل میگه اینجا یه چی هست که باید ببینیش. منطقه‌ای که ازش عبور میکردن پر شده از مبتلاها، پس عبور ازش نشدنیه. الی میگه اونا به هم دیگه ارتباط دارن، یعنی به هم وصلن؟ تست میگه آره دختر جون، قارچ‌ها زیر زمین رشد میکنن، اونا باعث میشن که به هم دیگه متصل بمونن. بعضی وقتا طول ریشه هاشون به 2 کیلومتر هم میرسه. تو یه مبتلا رو اینجا میکشی، اما همشون با خبر میشن و میان سراغت. الی میگه الان باید چیکار کنیم؟ راه دیگه ای نداره؟ تست میگه چرا؟ از مسیر موزه گمون میکنم الان دیگه رفت آمد ازش شدنی باشه. توی موزه جنازه مبتلاها هست، اما یه آدم کشته شده که قبل از مرگ به قارچ مبتلا نشده بوده. همین یه چیزی رو به جوئل و تس میفهمونه. از اینجا به بعد رو باید بدون هیچ سر و صدایی ادامه بدن. یه مدل از مبتلاها هستن که بهشون میگن کلیکر. جایا نمیبینن اما صدا رو خوب میشنون. این جنازه هم کار هموناست. راه خروج بسته شده، برای همین میرن سمت طبقه بالا. توی اتاقای طبقه بالا یه صدایی میاد. توی اتاق یه کلیکر هست، چیزی نمیبینه اما صداهای وحشتناک و قیافه وحشتناکترش الی رو حسابی ترسونده. کلیکر همینجور که داره میچرخه توی اتاق متوجه جوئل میشه و بهش حمله میکنه. جوئل باش درگیر میشه. سر و صدای اسلحه و شلیک یکی دیگه شون رو هم میکشونه سمت جوئل. شلیک تیر به هر جایی به جز سرش بیفایده است. با شکستن یه شیشه دوباره مبتلا رد جوئل گم میکنه. وقتی میره تا الی رو بی سر و صدا برگردون و فراری بده، پاش میره روی یه خورده شیشه و دوباره سمت جوئل حمله ور میشن. هر جور که شده تست جوئل از پس هر دوتاشون برمیان. هر دوتاشون رو خلاص میکنن. جوئل آسیبی ندیده اما دست الی دوباره زخمی شده. مچ پای تس هم پیچ میخوره. اما هر جوری هست به مسیر ادامه میدن. چیزی تا ساختمون مجلس و کمپ فایرفلایا نمونده. اینجا باید الی رو تحویل بدن و برگردن سمت مرکز. مأموریت تمومه، ولی انگار کسی اینجا نیست. یه کامیون خالی بیرون ساختمونه، اطرافش هم کسی نیست. البته یه رت خون پیدا میکنن به داخل ساختمون. توی ساختمون تمام افراد کشته شدن، حتی یه نفر هم زنده نمونده. انگار که یکی از آدما مبتلا شده بوده و ترتیب بقیه رو هم همون یه نفر داده. تست شروع میکنه به گشتن دنبال یه نقشه راه، یه بیسیم، خلاصه یه مسیری که بتونن خودشون الیو برسونن. جوئل میگه بس کن تست، فایده نداره، برمیگردیم خونه. تست میگه خواهش میکنم خفه شو جوئل، من وقت ندارم، نمیتونیم برگردیم تون سگدونی، میفهمی؟ اینکه تست میگه وقت نداره دلیلش اینه که مبتلا شده، چیزی نمونده تا اونم تبدیل بشه به یه اینفکتد. جای زخم دوم الی داره بازم خوب میشه. انگار واقعا الی همون آدمیه که میتونه همه رو از این جهنم نجات بده. تست میگه گوش کن جوئل، من تا حالا هیچی ازت نخواستم. خب این بار ازت میخوام که برسونش به بیل. اون کمکتون میکنه، راهو پیدا میکنید، تامی هم پیدا میکنی. من هیچی تا حالا ازت نخواسته بودم، اما این بار ازت خواهش میکنم. همین موقع یکی از جنازه ها تکون میخوره و جوئل بهش شلیک میکنه. قارچ‌ها زیر زمین رشد میکنن، قارچ‌ها به هم متصلن. با کشته شدن این مبتلا همشون بیدار میشن. همه دارن با سرعت میان سمت ساختمون. یه دردسر بزرگ و درست حسابی. تست تموم بشکای سوخت رو ول میده کف سالن. همه نارنجک‌ها رو هم پخش و پلا میکنه. به جوئل میگه شما زودتر برید، من ترتیبشون رو میدم، فقط سریعتر بزنید بیرون. جوئل دست الیو میگیره و فرار میکنه. تمام زامبیای اطراف اومدن دنبال تومه. تست فندک آتیش میزنه و کل سالن منفجر میشه. با آتیش گرفتن بنزین و انفجار نارنجک‌ها تمام انفکتدها و خود تست کشته میشن. رسیدیم به اپیزود 3. این اپیزود فکر می‌کنم کوتاه‌تر باشه چون فقط میریم سراغ اون پارتایی که به داستان اصلیمون مرتبط بشه. هیچ علاقه‌ای به رومنس لایف دو تا پیرمرد گی ندارم. جوئل الی حدود 16 کیلومتر از بوستون فاصله گرفتن. جوئل همچنان بابت مرگ تس ناراحته. وقتی الی میخواد ازش یه سوال بپرسه، جوئل میگه ببین لازم نیست چی بگی، علل خصوص در مورد تس، فهمیدی؟ فقط ساکت باش. الی میگه او اتفاقا به نظرم لازمه که بگم، تو نمیتونی مرگ اونو گردن من بندازی. در جریانی که شما با مالین حرف زدید، منو تحویل بدید، پاتریتونو بگیرید، پس من این وسط بی تقصیرم. البته بابت مرگش متاسفم. چه زبونی داره این بچه. دو تای مسیر رو ادامه میدن. الی عاشق اینه که سوال بپرسه، البته حق داره. توی تمام عمرش فقط اون مرکز و دونی رو دیده، نه جای دیگه. در مورد جهان قبل از ابتلا هم خبر نداره. توی مسیر میرسن به یه ساختمون، جایی که جوئل یه چند تایی جاساز داره. تا وقتی که جوئل بگرده و جاسازاشو پیدا بکنه، الی هم میره تا اطراف یه گشتی بزنه. الی میره توی زیرزمین ساختمون که اونجا یه مبتلا رو پیدا میکنه. طرف زیر آوارگیر افتاده. بهش نزدیک میشه. اول با چاقو پیشونیش رو باز میکنه که ببینه اون تو دقیقاً چیه و بعدش هم زارت ترتیبش رو میده. وقتی جوئل صداش میزنه از زیر زمین میاد بیرون. میگه اون پایین غذا پیدا کردم و
بعد از اینکه وسایل برمی‌دارن به مسیرشون ادامه میدن. توی جاده الی هواپیما میبینه، میگه واو، تا حالا هواپیما سوار شدی؟ آره. میگه آره، ولی خیلی چیز جالبی نیست. الی میگه چرت نگو بابا، خیلی خفنه، میتونی پرواز کنی، من خیلی دوست دارم یه بار سوار هواپیما بشم. الی همچنان سوال میپرسه، میگه تو میدونی چه جوری قارچاشو پیدا کردن؟ توی مدرسه یه سری چیزا بهمون گفتن ولی خیلی چرت و پرته. واقعیت چی بوده؟ جوئل میگه اصل داستان که مشخص نیست، اما منطقی ترینش اینه که قارچا توی یه انبار مواد غذایی برای اولین بار رشد کردن. مردم هم شروع کردن به خوردن همون غذاهای آلوده مثل آرد، شکر، سبوس و بعد ویروس تمام دنیا پخش شد. تقریبا همه چیز توی یه شب نابود شد. توی ادامه مسیر میرسن به جایی شبیه به قتلگاه، یه عالمه استخون از آدمای مرده‌ای که هیچ کدوم مبتلا هم نبودن. یه هفته بعد از شیوع بیماری سربازا رفتن سراغ شهرها و روستاهای کوچیک اطراف. همه آدمای سالمو جمع کرده بودن تا ببرن مرکز قرنطینه، اما خب مرکز اونقدر جا نداشته. اگه زنده میموندن ممکن بود اونا هم مبتلا بشن، اما یه مرده هیچ وقت تبدیل به زامبی نمیشه و برای همین همشون رو خلاص کردن. یه فلش بک دیگه به 30 سپتامبر سال 2003، جایی که نیروهای نظامی دارن شهرها رو تخلیه میکنن. تمام مردم رو سوار ماشین کردن و از خالی شدن تک تک خونه ها مطمئن میشن. یکی از این خونه ها مال یه یاروییه که خیلی وقت پیش خودش رو واسه یه چنین شرایطی انگاری آماده کرده بوده. یه مخفیگاه ساخته زیر زمین. وقتی سربازا همه رو سوار ماشین میکنن و میرن، از خونه میزنه بیرون. اسم این طرف بیل یه آدم تنها، ضد اجتماعی با کلی تئوری توسعه عجیب غریب توی مغزشه. الانم که این اتفاق افتاده خیلی ناراحت نیست، در اصل خوشحالم هست. کل شهر با تمام منابعش خالی در اختیار بیل شروع میکنه دور خونه و محله خودش رو حصار میکشه. دور تا دورش رو هم پر میکنه از تله‌های مختلف. واسه خودش حیوان پرورش میده، کشاورزی میکنه. خلاصه واسه یه دنیای آخرالزمانی این تیپی آمادگی کامل داشته. هر مبتلایی که نزدیک به منطقه بیل بشه، دیر یا زود گیر یکی از تله‌های انفجاریش میفته و خلاص. میرسیم به سال 2007. 4 سال از شیوع گذشته و بیل همچنان تنها زندگی میکنه. هر روز منطقه خودش رو ارتقا میده برای اینکه تا آخر عمر بتونه توی امنیت کامل باشه. یه چی افتاده به یکی از تله‌هاش توی یه چاله. وقتی میره بالا سر گودال تا تیر خلاصو به مبتلا بزنه، میبینه که یه آدمه، یه نفر به اسم فرانک میگه سلام، من آلوده نیستم، به جون خودم. ما 10 نفر بودیم که از کمپ فرار کردیم ولی فقط من زنده موندم. میشه کمکم کنی؟ بیل یه نردبون میذاره تا بیاد بالا. ازش تست میگیره و راست میگه، هنوز سالمه. بیل میگه خیلی خوب، نجاتت دادم، حالا برو سمت بوستون، از اون طرفه. فرانک میگه ممنونم ولی گرسنه‌ام هست، الان 2 روزه که هیچی نخوردم، میشه بازم کمکم کنی؟ بیلم قبول میکنه. فرانکو میبره خونه و بعد از حدود 4 سال یه موجود زنده دیگه وارد محدوده بیل شده و دیگه هم نمیره، میمونه همونجا و با بیل زندگی میکنه. سال 2010، 3 سال دیگه گذشته. مدل رفتار و کلا شخصیت بیل و فرانک خیلی با هم متفاوته. فرانک از اینکه اینجا تنها باشن خسته شده، دوست داره آدمای دیگه رو هم بیاره اینجا، دوست داره دوستای جدید پیدا کنه. اما دید بیل اینه که احمق جون، الان آخرالزمانه، چیزی که مهمه زنده موندنه. وقتی واسه دوست پیدا کردن و مهمونی بازی و اینا وجود نداره. اما فرانک با استفاده از رادیو یه دوست پیدا کرده. کی؟ تس و جوئل رو دعوت کردن خونه‌شون به صرف نهار. انگار همه چی دنیا عادیه و اینم یه مهمونی دور همی. البته یه چیزی عادی نیست، اونم رفتار بیله. نمیتونه به 2 تا غریبه اعتماد کنه، واسه همین اسلحه‌اش سر میز کنار دستش آماده باش هست. وقتی فرانک تس رو میبره تا اطرافو بهش نشون بده، جوئل به بیل میگه گوش کن رفیق، کاملا درکت میکنم. 2 تا غریبه یه خویی اومدن تو قلمروت، منم سخت به آدم‌ها اعتماد میکنم. راستشو بخوای از چیزی که اینجا ساختی خیلی شگفت زده شدم، فوق العاده است. اگه دوست داشته باشی هر چیزی که بخوای میتونم برات جور کنم. این تله‌ها و فنسایی که اینجا کاشتی جلوی مبتلاها رو میگیره، اما خب دیر یا زود غارتگرا سر کلهشون پیدا میشه. جلوی اونها رو نمیشه با این تجهیزات گرفت. اونا شبونه میان، مسلح هم هستن. خلاصه هر چیزی که لازم داشته باشی برات جور میکنم. یه معامله 2 سر سود. البته اگه بخوای هر کاری که داشتی با رادیو بهم اطلاع بده. اون رمز آهنگای دهه 60 و 70 و 80 هم راه ارتباط تس و جوئل با بیل و فرانک بوده. بعد از 3 سال همون چیزی که جوئل میگفت اتفاق میفته. سر و کله غارتگرا پیدا میشه. شبونه حمله میکنن به منطقه بیل و فرانک. البته هر چیزی که لازم باشه واسه اینکه جلوشون رو بگیره هست که به لطف جوئل هست. و بالاخره میرسیم به سال 2023. بیل و فرانک حسابی پیر شدن. فرانک مبتلا به بیماری شده که دیگه نمیتونه راه بره. محدوده حرکت دستهاش هم خیلی کم شده. الان دیگه برای هر کاری به کمک بیل نیاز داره. فرانک از این وضعیت زندگی راضی نیست. هیچ شرایطی برای بهبودش هم وجود نداره. یعنی حتی اگه داستان قارچ و همه این اتفاقا هم پیش نمی اومد، برای بیماری فرانک درمانی وجود نداشت. واسه همین تصمیم میگیره بعد از یه شام 2 نفره با قرص خودش رو خلاص بکنه. بیل هم نمیتونه بعد از فرانک زندگی بکنه و دووم بیاره، پس اونم از قرصا میخوره و جفتشون در خواب میمیرن. جوئل و الی رسیدن به خونه بیل. جوئل رمز ورودو داره، پس بدون انفجار و تله و هر مشکلی میرن تو. گلا کاملا خوش شده، انگار خیلی وقته که کسی بهشون رسیدگی نکرده. در خونه هم بازه، خبری هم از کسی
الی توی خونه نیست. جوئل میگرده دنبال بیل و فرانک که الی یه نامه همراه با یه سویچ روی میز پیدا میکنه. روی نامه نوشته برای جوئل یا هر کسی که پیداش کرد. تاریخ نوشتن نامه مربوط میشه به 29 آگوست 2023. نامه رو بیل نوشته اگه نامه رو پیدا کردی سمت اتاق خواب نیا. یه پنجره باز گذاشتیم برای اینکه خونه بو نگیره، اما چیزی واسه دیدن وجود نداره. پس نیا اینوری. مطمئنم تو نامه رو میخونی جوئل، چون هر کسی دیگه ای باشه تله ها دانشو سرویس میکنه. هیچ وقت باهات حال نکردم، اما میشه گفت یه جورایی با هم دوست بودیم. هر چیزی که دوست داری برای خودت بردار، چون واسم قابل احترامی. جوئل، مردایی مثل من و تو وظیفمون پیدا کردن آدما و محافظت کردن از اوناست. هر چیزی که فکر میکنی لازم داری و بردار برای محافظت کردن از تس. اومدن اسم تس جوئل رو دوباره به هم میریزه. کنار نامه یه دونه سویچ هم بود، سویچ ماشین بیل که این یکی باتری هم داره اما نیاز به شارژ شدن هم داره. جای زخم دوم الی هم داره کاملا بهبود پیدا میکنه. خیلی عجیبه. جوئل میگه باید یکم صبر کنیم، لازمه که باتری شارژ بشه. بعد از اون میریم سراغ داداشم تامی. اون یه زمانی جزو فایرفلایا بوده، اون میتونه بهمون کمک کنه. یه نگاهی اطراف بنداز، هر چی دوست داری بردار. بعدش هم میزنیم بیرون. البته چند تا قانونه که باید رعایتشون کنی دختر جون. 1. دیگه حرفی از تس نمیزنی. 2. به هیچ کس زخمتو نشون نمیدی، در موردش هم حرف نمیزنی، وگرنه زارت میکشنت. 3. روی حرف منم حرفی نمیزنی. مخفیگاه بیل پر از مهماته، هر چیزی که ممکنه لازم بشه، علل خصوص اسلحه. اما جوئل اجازه نمیده که الی یکیشون رو برای خودش برداره. خونه بیل و فرانک آب گرم داره. یه همون بعد از این همه بدو بدبختی حسابی میچسبه. الی توی خونه داره دور میچرخه که توی یک شو یه اسلحه پیدا میکنه. تا جوئل نفهمیده بد نیست که برش داره واسه خودش. باتری کاملا شارژ شده، وقت رفتنه. شاید باورش سخت باشه اما الی اولین بار توی عمرشه که سوار یه ماشین میشه. حتی این وانت در پیتم واسش حسابی چیز جذابیه. جوئل و الی از خونه میزنن بیرون در پی پیدا کردن تامی. و این بود خلاصه یه 3 قسمت اول سریال The Last of Us. یه مسیر طولانی یا قراره با هم دیگه پیش ببریم. بیایید 3 تا قسمت اول رو به طور جداگونه در موردش یه صحبت خیلی کوچیکی داشته باشیم. قسمت 1 یه شروع قدرتمند و همینطور احساسیه. یه مقدمه بی‌نظیر رو بهمون میده. نمیشه خیلی بهش ایراد گرفت، یعنی عملا من نمیتونم ایراد خاصی بهش بگیرم. هم نحوه شروع قارچ رو بهمون نشون میده. از اون جذاب‌تر اینکه چطوری جامعه اونم توی یه شب به طور کامل به سبک وحشتناکی از بین میره. سکانس‌های اول اون زندگی جوئل و دختر سارا رو میبینیم. ارتباط پدر دختری رو برای ما به تصویر میکشه که خیلی خوبم تونسته انجامش بده. و بعدش اون درگیری با سرباز و سکانس مرگ سارا که یکی از تلخ‌ترین سکانس‌ها توی دنیای بازی و گیمه به نظر من. بعدش میریم سراغ 20 سال جلوتر، زمانی که بیماری به طور کامل شیوع پیدا کرده و ما الان وارد یک دنیای پس آخرالزمانی شدیم. اون دنیایی که ساخته شده، اون صحنه و اتمسفری که طراحی شده به میزان زیادی به اصل داستان یعنی بازی وفادار بوده. همون قسمت هم ارتباط بین الی و جوئل رو داریم. یه شیمی بینشون شکل میگیره که استارت ماجرا رو برامون میزنه. یه رابطه پرتنش با یه درگیری توی شروع قضیه. در مورد کاراکتر پدرو پاسکال که صحبتی نمیشه کرد. برای جوئل یکی از بهترین انتخابات پدرو پاسکال بوده. اما در مورد الی، کاراکتر الی یه شخصیت جسور و کنجکاو و سرکشیه. بازیگر خوبیه. بلا رمزی اگه اسمش اشتباه نگم. ولی از لحاظ ظاهری هیچ شباهتی به الی بازی نداره. این یه خورده منو اذیت میکنه. البته شاید هم نظر منه و اشتباهه. خیلی دوست دارم نظر شما رو در مورد انتخاب بازیگراش بدونم. میرسیم به قسمت 2. قسمت 2 هم اکشن داره و هم تعلیق داره، اونم توی اوجش. شروع سفر جوئل و الی و تس رو به همون نشون میده و بالاخره ما برخورد میکنیم با مبتلاها، علل خصوص کلیکرها. یه موجود وحشتناک که توی طراحیش میشه گفت گل کاشتن. صداش عالیه و وحشتناکه. و پایان قسمت هم که فوق العاده است. یه سکانس دراماتیک جذاب از فداکاری که تس میکنه برای اینکه بتونه بشریت رو یه جورایی نجات بده با استفاده از الی. تعلیق داره، صحنه‌های اکشنش جذابه و پایان احساسی فوق العاده‌ای هم توی قسمت 2 داشتیم. در مورد قسمت 3 من حقیقتا نمیخوام صحبتی بکنم چون صحبتی نداره، هیچ ارتباطی به خود داستان نداره، هیچ جایی توی روایت داستان نداره. یهویی ما یه اسپین-آف دور میزنیم به رابطه 2 تا پیرمرد گی که اصلا چرا؟ The Last of Us یه اسم بزرگه، خبر ساخته شدنش کل دنیا رو ترکونده و همه منتظر اینن که بشینن و تماشاش بکنن. و این یه فرصت فوق‌العاده‌ایه برای مطرح کردن و تبلیغ کردن یه سری چیزا که ووکیسم عاشقشه، یعنی ووکا میمیرن براش. مهمترینش هم خب میتونه یه رابطه گی باشه، اونم به این سبک و سیاق. دیگه این جدا از تغییر دادن رنگ پوست بازیگرا و جدا از ایجاد کردن یه سری رابطه‌های LGBT تور و ایناست توی فیلم. خلاص قسمت 3 هم هست دیگه، کاریش نمیشه کرد. یعنی کل قسمت 3 میتونه توی 5 دقیقه یک ربع جمع بشه بره پی
کارش. پس در مورد قسمت 3 هم صحبتی نداریم. بریم برای 3 قسمت بعدی، یعنی ریکپ قسمت 4، 5 و 6. منتظرش باشید، خیلی سریع براتون پست میشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و کانال خودتون رو هم سابسکرایب کنید. باور کنید ساختنش کار خیلی دشوارتری از ریکپ کردن یه فیلم سینماییه. پس مرحمت فرموده ما رو لایک کنید. دمتون گرم و مثل همیشه توی پایان ویدیوها بوس بهتون. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.